حبیب خدا چی عجیب جمله زیبایی گفتن. میخواهم که این جمله را همه زنهایی که شوهر میکنن در بالای همون صندوقهایی که پر از متریال و کرته و از تمام اشیای دنیا همراه خود دارن، بالای همون صندوقها در همین جمله را می نویساندن: لو کان من فرقه الى قدمه صدیق فالحسدته ما ادت شکره. همین شعار کاش که می نویساندن. همون جوابنامه هایی که در قبر می نویسید به کسی در کار نیست، همون جوابنامه در همون ورق های دراز ده بالای صندوق های دختر تونده همین جمله را نویسید. این جمله چی معنی دارد؟ این جمله هست که از زبان حبیب خدا صدا داد. رسول اکرم گفتن اگر ای خواهر عزیز از تار سر شوهرت تا زیر قدمش اگر زرداب باشد، چرک باشد، خون باشد، با زبانت اگر تازه کده بیایی تا حال حق شوهر به جان آوری.